درود بر شما دوستان همراهان عزیز مجموعه حساب تو یو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت سوم از فصل هفتم. در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون آشنایی با نرم افزار سپیداره. من تو 2 جلسه گذشته در ابتدا سعی کردم شما رو با تاریخچه حسابداری، سرگذشت حسابداری و اون سیر تکامل و پیشرفت ابزارهای حسابداری آشنا کنم. در قسمت قبلی هم شما رو با برخی شرکت‌هایی که در زمینه نرم افزار حسابداری در بازار ایران فعال هستن آشنا کردم. یه آشنایی البته خیلی کلی و جامع بود، چیز تخصصی عنوان نشد، ولی خب از اونجایی که ما در ادامه دوره آموزشی حسابداریمون قراره که یکم وارد فضای نرم افزار بشیم و رویدادهام رو در نرم افزار حسابداری ثبت بکنیم، من نرم افزار سپیدار رو به عنوان یه نمونه و سمپل جهت ثبت اسناد حسابداری انتخاب کردم. نرم افزار سپیدار دارای امکانات و ماژول‌ها و اجزای خیلی مختلفیه، ولی یکی از این امکاناتش میشه ثبت سند حسابداری دستی در نرم افزار که من نرم افزار سپیدار انتخابم بود به دلیل راحتی استفاده، محیط کاربری خوبش و تسلط خوب خودم که روی این نرم افزار دارم. همه اینا باعث شد که من نرم افزار سپیدار رو براتون انتخاب کنم، هرچند که خب سپیدار جزو نرم افزارهای مطرحه. شما به عنوان شخصی که قرار حسابداری رو یاد بگیرید و وارد بازار کار بشین، آشنایی با سپیدار براتون یه مزیت قطعا محسوب میشه و راحت‌تر میتونید بازار کار حسابداری رو باهاش ارتباط بگیرید. قبل از اینکه وارد ویدیوی این جلسه بشیم، بچه ها حساب تو یو یه چنل یوتیوب داره. ازتون خواهش میکنم اگر از ویدیوها خوشتون اومد چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. اون دکمه مشکیه که اینجا میبینید دکمه سابسکرایب یا همون فالو کردن مثل اینستاگرامه. اگر ویدیو خوشتون اومد و ما رو سابسکرایب کنید، ویدیوهای جدید براتون نوتیفیکیشن میشه، میتونید در ویدیوهای جدید مطلع بشید. خب بریم سراغ نرم افزار سپیدار. من نرم افزار سپیدار رو قبلا باز کردم. بچه‌ها یه توضیح خیلی کلی بهتون بدم. این نرم افزار حالت ماژولار داره، ماژول فروش داره، ماژول انبار داره، تولید داره، خزانه داره، دارایی ثابت داره، حقوق دستمزد داره، پیمانکاری داره و یه سری حالا ماژول‌های ارتباطی داره. ما با هیچ کدوم از اینا کاری نداریم. ببینید الان یعنی حسابداری در شرکت‌ها صرفاً ثبت سند حسابداری دیگه نیست. حسابدارا مثلا میرن تو ماژول فروش فاکتور میزنن، دریافت میزنن، پرداخت میزنن، سند حسابداری اتومات میشینه. شرکت‌ها هرچی بزرگتر بشن تقسیم کارم بیشتر میشه. مثلا دیگه حسابدار نیست که فاکتور میزنه، بخش فروش فاکتور میزنه، بخش انبار ورود و خروج رو میزنه. حسابدار فقط کنترل میکنه اسناد حسابداری که به صورت اتومات جنریت شده، تولید شده توسط نرم افزار حسابداری. اما در این دوره آموزشی ما قرار نیست هیچ کدوم از این ماژول‌ها و امکانات آموزش ببینیم. بحث آموزش نرم افزار یه حوزه کاملا جداگونه است و ما دوره‌های متفاوتی برای آموزش نرم افزار حساب داریم. چیزی که شما قراره یاد بگیرید نحوه ثبت سند در نرم افزار سپیداره. ببین شما به عنوان حسابدار اولین و بیسیک ترین مهارتی که باید یاد بگیرین مهارت تجزیه و تحلیل و ثبت سند حسابداریه که این تجزیه و تحلیل و ثبت رو من میخوام تو سپیدار به شما یاد بدم و در نهایت وقتی وارد شرکتی شدین و آموزش خودتون رو کامل کردید، آموزش مثلا سپیدارم دیدین، بتونین رویدادهای مختلف رو کنترل و تجزیه و تحلیل کنید. پس این جلسه ما با این دوره ما با هیچ کدوم از ماژول‌ها کاری نداریم، فقط ماژول حسابداری و فقط قراره که سند حسابداری ثبت کنیم. من وارد ماژول حسابداری که بشم، بالای صفحه یه سری زیر منوها میاد. ببینید اینا میشه منوهای اصلی که ما با اینا کاری نداریم و رو حسابداری که کلیک بکنم زیر منوهای حسابداری میاد. مثلا رو دارایی ثابت بزنم میبینید این بالایی‌ها متفاوت میشه. رو حسابداری بزنم زیر منوهای مخصوص خودش میاد. زیر منوها از درختواره حساب‌ها شروع میشه. من فصل 6 درختواره حساب‌ها رو بهتون گفتم، ولی خب اینجا باز دوباره بهتون ساخت کدینگ و اینا رو توضیح میدم. در این جلسه نه، ولی در جلسه بعدی حتما توضیح میدم. در بخش اول خب ما کدینگ حسابداری یا درختواره‌مون رو میسازیم که جلسه بعد بهتون میگم. در بخش بعدی
با این فرم میام سند حسابداری ثبت میکنیم. باز جلسه بعدش میام نحوه ثبت سند رو بهتون توضیح میدم. بچه‌ها این فرم ثبت سنده که ما اوایل این دوره من اومدم براتون پاورپوینتی در قالب یه عکس اومدم فرم ثبت سند رو نشون دادم، ولی خب دیگه الان امروزه نرم افزاری شده و در قالب نرم افزار قراره که این کار رو انجام بدیم. اینم بهتون آموزش میدم. امکانات دیگه‌ای که داریم تبدیل اسناد موقت به دائم، تسعیر ارز، صدور سند کل، کارتابل صدور سند حسابداری، صدور سند اختتامیه و افتتاحیه. بچه‌ها ببینید ما یه موضوعی که داریم در حسابداری، حالا تو گوگل هم میتونید سرچ بکنید، یه موضوعی هست به اسم چرخه حسابداری. چرخه حسابداری میشه یک دوره کامل حسابداری از شروع تا پایانش. شروعش با سند افتتاحیه شروع میشه، با اسناد طی دوره شرکت، یعنی اول سال، اول دوره مالی سند افتتاحیه میخوره، بعد وسط سال اسناد طی دوره ثبت میشه، آخر سال سند اختتامیه میخوره. ولی در بین این سند افتتاحیه و اختتامیه کلی مراحل هست. مثلا سند کل صادر میکنیم، مثلا سندهای سود و زیانی اون رو میبندیم، تعدیلات میزنیم، ذخایر میزنیم، اون مواردی که باید آخر سال انجام میدیم به صورت کامل اصلاحاتمون رو انجام میدیم و به این میگن یه چرخه کامل حسابداری. چرخه‌ای که حسابها بسته میشه، فرآیند حسابداری روش انجام میشه و ما وارد دوره مالی بعدی میشیم، دوباره آماده و با مانده های سال قبلمون. و این چرخه رو حالا اینجا تو حسابداری ما برای انجام این چرخه از یه سری از این امکانات استفاده میکنیم. من خب تو دوره مقدماتی چرخه حسابداری رو بهتون آموزش نمیدم چون یه بحث تخصصیه و نیازمند سناریو و پروژه است. یعنی نیازمند اینی که واقعا یه شرکت بازرگانی اون رویدادهاش انجام بشه، ما دیتا و متریال داشته باشیم بتونیم چرخه رو انجام بدیم. چرخه حسابداری رو من تو دوره‌های پیشرفته بهتون کامل میگم. کامل یعنی شما شاید یکی از کاملترین دوره هایی که از نظر چرخه حسابداری میاد بهتون آموزش میده توی دوره پیشرفته خدماتی، بازرگانی و ممکنه در تولیدی و پیمانکاری هم داشته باشیم، ولی در خدماتی و بازرگانی قطعا داریم چرخه حسابداری رو و کامل و جامع شما این مورد رو آموزش خواهید دید. این هم خواستم بهتون بگم. حالا یه سری از این امکانات مثل تسعیر ارز، مثل صدور سند کل، صدور سند اختتامیه و افتتاحیه و بحث دیگه ای مثلا گزارش ترازا، اینا مواردیه که یا بستن حسابهای سود و زیانی، اینا مواردیه که ما زمان پایان دوره، زمان بستن دفاتر، بستن سیستم حسابداریمون ازشون استفاده میکنیم. موضوع جلسه امروز و این فصلمون نیستن، موضوع جلسه این دورمون هم کلا نیستن. برای همین من دیگر امکانات سیستم رو بهتون توضیح نمیدم چون سیستم سپیدار سیستم فوق العاده جامع و کاملیه و کلی امکانات داره و من حتی خودم برای سیستم سپیدار یه دوره تخصصی دیگه هم ضبط کردم که قبلا بهتون گفتم برید تو حساب سنتر، به جای حساب تویوب حساب سنتر رو بنویسید پیداش میکنید. ولی میخوام بهتون بگم این امکانات فعلا مرتبط با درس ما نیستن و من قراره که بهتون سند حسابداری یاد بدم. پس زیاد روی این آیکونا تمرکز نکنید، فکر نکنید که این دوره چیزی کم و کس داره. نه، هدف اصلی این دوره که ثبت رویدادهای مالی در قالب سند حسابداری و تجزیه و تحلیل اوناست کامل بهتون آموزش داده میشه، هم در حسابداری هزینه، هم در حسابداری خزانه، انبار، فروش و حقوق دستمزد و حالا در ادامه باز دوره‌های دیگه‌ای میتونه این موارد رو تکمیل بکنه. خب پس ما ولی بهتون یه توضیح مختصری الان میدم. تبدیل اسناد موقت به دائم آخر سال انجام میشه. همونطور که گفتم یه سری مراحل داریم. یکی از مراحل اینه که اسنادمون رو از حالت موقت به دائم تبدیل کنیم که این آیکون این کار رو به صورت اتومات در سپیدار انجام میده. صدور سند تسعیر ارز برای شرکت‌هایی که به جز ریال با ارز دیگه‌ای هم کار میکنن. ارزهای مختلف بستگی به رویدادهایی که در بازار اتفاق میفته دچار نوسانات میشه. قیمت خریدمون ممکنه یه قیمتی باشه و قیمت ارز در لحظه که بخوایم تسعیر بگیریم ممکنه متفاوت باشه. حالا ما یا زمانی که به صورت ارزی کار میکنیم میتونیم زیان ارزی رو متحمل بشیم، زیان ارزی یا سود ارزی رو برامون ثبت بکنیم توی سیستم که اینو در سند تسعیر ارز میایم شناسایی میکنیم.
صدور سند کل. خب بچه‌ها ببینید توی فصلی که مربوط به تحریر دفاتر بود بهتون گفتم که ما اگه نرم افزار داشته باشیم میتونیم اسنادمون رو تجمیعی بنویسیم، ماهانه بنویسیم و اون چیزی هم که عرفاً بهتون گفتم داره تو شرکت ها انجام میشه اینه که آخر سال زمانی که اسنادشون قطعی شد میان دفاترشون رو مینویسن. یکی از مواردی که رو سپیدار میتونیم گزارش گیری کنیم گزارش دفاتره و لزومش اینه که ما صدور سند کلمون رو تو سپیدار بزنیم بتونیم گزارش تجمیعی ازش بگیریم که حالا اینم بعداً بهتون یاد میدم حتما. کارتابل صدور سند حسابداری این مربوط میشه به ارتباط بین سیستم حسابداری با بقیه بخشا، باهاش کاری نداریم. صدور سند اختتامیه و افتتاحیه. ببینید توی چرخه حسابداری یکی دیگه از مراحلش اینه که ما آخر سال تمامی اسناد ترازنامه‌ای یا دائممون رو ببندیم و سال جدید با یه سندی به اسم اختتامیه میبندیم، با یه سندی به اسم افتتاحیه دوره مالی جدیدمون رو باز میکنیم. حالا این خودش پیش نیازا و مراحل و کنترلای خودش رو داره، ولی سپیدار یکی از نرم افزارهایی که اتومات میتونه اختتامیه و افتتاحیه برامون ثبت بکنه. یه سند حسابداریه که حالا در چارچوب و قالب خاصی در سپیدار ثبت میشه. فایل خرید فروش فصلی، تنظیمات خرید فروش فصلی، این موارد هم مربوط میشه به تکالیف مالیاتیمون که ما ماده 169 داشته باشیم، ارزش افزوده داشته باشیم، سامان مؤدیان داشته باشیم. خب باید بر اساس چارچوبا و قوانینی که دارن یه سری اطلاعات رو به سازمان امور مالیاتی ما به صورت ماهانه یا مثلا تو سامان مؤدیان 7 روز یه بار تحویل بدیم. موضوع درس حسابداریمون نیستن، ولی در آموزش‌های مرتبط با مالیات حتما بهتون آموزش میدم که ارزش افزوده چیه، خرید فروش فصلی چیه و سامان مؤدیان چیه. شاید بپرسین چرا خب این موضوعات رو داری عنوان می‌کنی؟ بچه‌ها ببینید خب یه نرم افزار حسابداری خیلی جامعه دیگه، بحث مالیات رو پوشش میده، بیمه رو پوشش میده، خود فرآیند حسابداری رو پوشش میده، ابزارهای مختلف مثل انبارداری و این موارد هم پوشش میده. برای همین توی محیط سپیدار میبینیمش، ولی اینکه آیا مرتبط با موضوع حسابداری باشن خیر، ولی در دوره‌های مالیات حتما بهتون آموزششون میدم. و دیگه چی داریم اینجا؟ پس سامان مؤدیان هم بهتون گفتم اینا همش مالیاتیه. اصلاح طبقه بندی حسابا اینم مربوط میشه به اینکه ما به فرض مثلا برای یه ثبت یه رویداد خاص از یه حساب معین خاصی استفاده می‌کردیم، حالا بر اساس یک تصمیمی می‌خوایم حساب معینمون رو عوض کنیم. از این گزینه استفاده می‌کنیم که بتونیم کدینگ حسابداریمون رو اصلاح کنیم. موضوع درس ما نیست، ولی به هر حال بهتون میگم. یه بخش دیگه داریم به اسم بستن حساب‌های سود و زیانی. اینم باز مربوط میشه به آخر سال، زمانی که بخوایم دوره مالی رو ببندیم. یکی دیگر از مراحل حسابداری اینه که بیایم اسنادی که به اصطلاح موقت یا سود و زیانی میشناسیمشون رو کلا ماندهشون رو صرف کنیم، ببریم به حساب سود و زیان جاری بشونیم که باز سیستم سپیدار با توجه به تنظیماتی که ما انجام میدیم خودش این کارا رو انجام میده. بچه‌ها سیستم سپیدار سیستم فوق‌العاده پیشرفته و خفنی نیست، اکثر نرم افزارها همینن، این کارا رو خودشون انجام میدن. حالا قدیم که نرم افزار نبوده اینا همه دستی انجام شده، الان دیگه خیلی راحت شده و اتومات انجام میشه. ما صرفا باید نظارت کنیم بر عملکرد این نرم افزارها که درست انجامشون بدن، چون نرم افزار مثل انسان نیست، هوش مصنوعی نداره، خودش قدرت تشخیص و تجزیه و تحلیل نداره. ما یه سری تنظیمات روش انجام میدیم، بر اساس تنظیمات ما میاد کارا رو انجام میده. پس ممکنه با خطا هم یه سری کارا رو انجام بده، ممکنه که نه، قطعا میتونه با خطا انجام بده و ما به عنوان حسابدار باید دانش حسابداری داشته باشیم که این خطاها رو پیدا کنیم و اصلاحشون کنیم و روی کلا رویدادها نظارت داشته باشیم. تفصیلی سایر بچه‌ها یادتون باشه من توی فصل 6 که کدینگ رو بهتون گفتم، کدینگ 3 سطحی بود. سطح گروه داشت، کل داشت، معین داشت. تفصیلی ها رو ما اینجا میسازیم در سپیدار. البته که ساخت تفصیلی فقط در اینجا نیست، ما تفصیلی هامون در سپیدار انواع مختلف دارن، طرف حسابا، بانک‌ها، صندوق‌ها، کارتخانه‌ها، دارایی‌ها و خیلی چیزای دیگه که حالا یه بخشیش میشه تفصیلی سایر که اینجا ساخته میشه. بخشای بعدی هم بهتون میگم. سرفصل جدید اینم باز موضوع این جلسه ما نیستش، مربوط میشه به سرفصلایی که از دید حسابداری داریم. البته میتونه باشه ها، ولی بخوام وارد سرفصل فعلا بشم یه ذره پیچیده میشه. به نظرم اینو تو دوره‌های پیشرفته زمانی که بهش نیاز خوردیم بهتون بگم بهتره، چون الان واقعا نیازتون نیست. یعنی در
به سطحی هنوز در دوره مقدماتی نرسیدیم بخوایم موضوع سرفصل رو عنوان کنیم. اول باید صورت‌های مالی رو تموم کنیم، حالا بعداً تو دوره‌های پیشرفته بتونیم بحث و توضیح بدیم. الانم بگم شاید زیاد براتون چیز نباشه، فایده آنچنانی نداشته باشه، چون شما تهیه صورت‌های مالی رو هنوز باهاش آشنا نشدید. و بحث بعدی مرور حساب‌ها. خب ببینید، مرور حساب‌ها یه جاییه که من چرا دوباره رو قبلی زدم. مرور حساب‌ها یه جاییه که ما زمانی که سندهای حسابداریمون رو ثبت می‌کنیم باید یه جایی داشته باشیم بتونیم گزارشگیری کنیم. این بخشو بهتون میگم در فصل‌های بعدی، بهتون توضیح میدم چجوری مانده حساب معین بگیریم، مانده حساب کل بگیریم، گردش بگیریم، پرینت بگیریم. اینا رو در ادامه در فصل‌های بعدی میگم. این فصل صرفاً قراره که آشنایی داشته باشیم، بعد تو فصل‌های بعدی اینا رو بهتون مفصل‌تر توضیح میدم. بعد گزارش تراز. بچه‌ها یادتون باشه اگه این دوره رو کامل دیده باشید، تراز 2 ستونه، 4 ستونه، 6 ستونه، 8 ستونه رو بهتون توضیح دادم، گفتم بعد براتون تهیه تراز 2 ستونه، 4 ستونه رو مثالم براتون زدم، حل کردم، نحوهشو توضیح دادم. حالا ببینید نرم افزار سپیدار خودش اتومات همه اینا رو میده. یعنی ما بر اساس دیتا و اسنادی که در سیستم ثبت میکنیم میتونیم تراز آزمایشی بگیریم از سیستم. حالا نکته جالب اینه که نه تنها 2 ستونه، 4 ستونه، 6 ستونه و 8 ستونه میده، میتونه در بازه زمانی دلخواه این سند رو بده و میتونه در سطح حساب کل معین تفصیلی بده و میتونه ترکیبی بده. یعنی مدل های بیشتری از تراز آزمایشی رو میتونه به ما بده. البته این مثلا کل معین تفصیلیش دیگه خیلی پیچیده میشه. اگه بخوایم 8 ستونیه اینو بگیریم، مثلا یه گزارشیه که من خودم هم نمیفهمم چی داره میگه، ولی مثلا یه گزارش کل بگیریم، معین بگیریم، تفصیل بگیریم، اینا خیلی پرکار برده. اینا یه ذره ظاهرشون قابل فهم نیست حتی برای خود من. حالا بعداً مثالشو براتون میزنم ببینید چه شکلی میشه. ولی نه که قابل فهم نباشه، یعنی میشه فهمیدش، ولی کاربردش من خودم خیلی متوجهش نمیشم. توی گزارش‌های خیلی خاص کاربرد داره دیگه و بهتون توضیح میدم. حالا باید بهش برسیم، باید ببینید. من الان همینطوری ندیده بخوام یه چیزی رو توضیح بدم یه ذره شاید پیچیده به نظر بیاد. گزارش دفاتر، تحریر دفاتر، دفتر کل، دفتر معین، دفتر تفصیل. دفتر تفصیل هم ما داریم، یا مثلا بخوایم اینا رو بگیم. ببینید ما در سپیدار گزارش دفاتر هم داریم برای تحریر دفاترمون. البته که گزارش دفاتر ما از اینجا نمیگیریم. حالا اینجا میتونیم یه ریویو بکنیم. ببینید گزارش ترازها یا تراز آزمایشی یه جور ریویوه و یه گزارش موقتیه که فقط چک بکنیم و در نهایت گزارش اصلیمون رو در بیاریم. گزارش دفاتر هم همینه. ما گزارش دفاترمون رو باید بریم از جای دیگه ای از سیستم سپیدار بگیریم. مسیر شرکت، قسمت گزارش ساز، اینجا یه بخشی داریم. ببینید کلی گزارش داریم. اینا رو بهتون توضیح میدم در قسمت 2، قسمت 3، قسمت بعدی بهتون توضیح میدم. و همین، من در این جلسه خواستم صرفا شما رو با محیط نرم افزار سپیدار آشنا کنم. یه همچین محیط کاربرپسند و ساده و خوب و جذابی داره. این پایینم ببینید، اینجا ما دوره مالیمون رو میتونیم انتخاب کنیم. اگه مثلا سپیدار از 5 سال پیش استفاده میشه، اینجا ما 5 تا سال مالی داریم، میتونیم سویچ بکنیم به سالهای مالی دیگه، گزارش اون سالا رو بگیریم. کلا سیستم حسابداری خوبه دیگه. در کنار فرآیند حسابداری اومده به ما کمک میکنه، به ما حسابدارا که بتونیم راحت‌تر و بهتر کار بکنیم. شاید اگه ما سیستم حسابداری نداشتیم، برای نوشتن دفاتر اولا اینکه دیگه نمیتونستیم آخر سال بشینیم بنویسیمش یا مثلا ماهانه بنویسیمش، بعد هر روز میشستیم دفتر مینوشتیم. دو اینکه خطاهامون بالا میرفت، دردسرامون زیاد میشد، مسئولیتامون زیاد میشد. خب ببینید نرم افزار چقدر میتونه این کارا رو برای ما سبک بکنه و راحت تر کارمون رو انجام بدیم. یا مثلا می‌خواستیم یه سند اختتامیه بزنیم، تو شرکت‌های مخصوصا بزرگ کلی داستان داشت. بستن حسابای سود و زیانی کلی داستان داشت. هر کدومش برای یه تیم حسابداری شاید یه فرآیند 2-3 روزه بود. ولی الان در حد مثلا 10 دقیقه ما کل سال مالیمون رو میتونیم ببندیم. هرچند که کنترل‌ها خیلی بیشتر طول می‌کشه حتی تو سیستم سپیدار، ولی راحت‌تر شده. یعنی شاید 1/10، 1/20، 1/30 اون انرژی سابق رو میذاریم و کارمون رو انجام میدیم. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. در این ویدیو من سعی کردم
شما رو با نرم افزار سپیدار آشنا کنم. سابسکرایب چنل یوتیوب یادتون نره. ما به غیر از یوتیوب، وبسایت، اینستاگرام، گروه و کانال تلگرام داریم. اینجا هم میتونید عضو بشید و از اطلاع رسانی ویدیوهای جدید با خبر بشید. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. در واقع در ویدیوهای بعدی قراره که نحوه تعریف کدینگ حسابداری در سپیدار رو بهتون آموزش بدم. با هم دیگه یه کدینگ رو تعریف میکنیم، گروه حساب تعریف میکنیم، حساب کل تعریف میکنیم، حساب معین ویژگیاش، حساب تفصیلی ویژگیاش، و به این شکل فصل خودمون رو ادامه میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.